بله سلام شما عزیز، خدا کنه روز خوب شروع کرده باشین. بازم آمدم که براتان بگویم کدام سفر امروز شما باید کار کنید. امروز روز است، روز پنجشنبه 8 اکتبر. روز از پنجشنبه 8 اکتبر torsdag den 8 اکتبر. یک تکست است درباره ادینا شوپر ان کلینینگ. میگه ادینا خریداری میکنه یک تا کالا. کیور کد داره براتان میخوانم ولی ما براتان یک بار ترجمهش میکنم. اینجا ادینا است و اینجا سیلیره یعنی فروشنده است. اینجا ادینا گپ میزنه و اینجا هم فروشنده. میریم میبینیم چی گفته. ارشکتا کندو یلپامی، میگه ببخشی یا معذرت میخوایم، میتونی تو مرا کمک کنی؟ فروشنده برش میگه یا ویست، البته که میتونی. وات کوستا این کلینینگ، میگه چقدر قیمت داره یک تا پیراهن زنانه؟ ایده جوابش میگه دین کوستا 99 کرونر، میگه قیمت داره 99 کرون. باز میگه هار نیسکور آکسو، آیا میگه شما بوتا هم دارین؟ میگه یا ویست، البته. وار فینس سکور نه، میگه که در کجا موجود است بوتا؟ میگه در بورتا تیل ونستر، میگه در پیش موجود است در طرف چپ. اوکی تکسوم میکه، درست است، تشکر. این هم کارخانگی امروز است، torsdag den 8 oktober. Så, en klänning och ett par skor. میگه که یک تا پیراهن و یک جوره هم بود. Så, en klänning och ett par skor. میگه که آله یک تا پیراهن و یک جوره هم بود. فروشنده میگه det blir 198 kronor. میگه که فروشنده میگه که قیمت شد 198 کرون. ایده جوابش میگه اوکی، درست است. کورت eller kontant، فروشنده میگه با کارت پرداخت میکنی یا نقد پرداخت میکنی؟ ای برش میگه با کارت. کورت. تریک دین کود، میگه که بزن کودتا یا پسورد یا امو رمز کارتتا. ای می نویسه و برش میگه سو. ویل دو ها کویتو، میگه آیا تو میخوایی که کویتو داشته باشی؟ ای میگه نه تک، نخیر نه تشکر. ای هم برش میگه تکسوم میگه. ای هم از تاریخ امروز است، torsdagen den 8 oktober. اینجا لغت ها رو فکر کنم در زیر شما نوشته میکنیم که اینا چی نام داره. جای خالی داره برای نوشته کردن. و در این هم کارخانگی امروز است. یک تکست است، فکر کنم سوال است. تکست است. این سوال است på Hemköp. Hemköp یک مغازه است. Titta på videoen och ringa in rätt svar. میگه که به این ویدیو ببینین، بعد از او جوابای درست حلقه کنین. گفته vad köper hon؟ چی خریداری میکنه او زن؟ röd lök, persilja och tomat. پیاز سرخ، گشنیز و بانجان رومی. persilja, tomat och peppar. گشنیز، بانجان رومی و مرچ سیاه. و اینجا هم مرچ سیاه و گشنیز و پیاز سرخ و
بانجان رویس. در سوال دوم گفته هر میکی کاستر پرسیلیان، میگه چقدر قیمت داره گشنیزش؟ اینقدر یا هم اینقدر. یکیش 90 کرون است، یکیش 19 و یکیش 9. خب وار فینس پرسیلیان، کجا موجود است امی گشنیز؟ گفته بریوید سیلتن یا بریوید سوامپن، بریوید پاستا. در پالوی مربا، در پالوی سامارق، در پالوی مکرونی. در پالوی چی است؟ نزدیک چی است؟ گفته titta på videon och ringa in rätt svar. میگه بازم به ویدیو ببینین، جواب درست حلقه کنین. Vad frågar personalen? چی میپرسه پرسونال یا کارمند؟ Hur betalar hon? چه قسم پرداخت میکنه؟ با سویش یا با کارت یا نقد؟ Vill hon ha kvitto? آیا او kvitto میخواه یا نه؟ این هم کارخانگی اکسترا است. اگه دلتان میشه بکنین، اگه دلتان نمیشه هیچ نمیکنین. تا titta på videon och ringa in rätt svar. میگه به ویدیو ببینین، بعد از او حلقه کنین جواب درسته. Vad frågar hon? Personalen. med چی میپرسه پرسونال؟ Var finns peppar? کجا موجود است مرچ سیاه؟ یه 2 سوال داشت. خواست کارخانگی دلتید خلاص میشه، میریم در سر کارخانگی هلتید. کارخانگی هلتید از اینجا شروع میشه. توشداگ 8 oktober. Vad heter det på svenska? چی نام داره ای وسیویدنی؟ Skriv många gånger. بنویسین چندین مرتبه. ای چی نام داره وسیویدنی؟ امور نامش میگیرین و چندین بار اینجا مینویسین. ای چی نام داره چندین بار تمرین کرده میرین، یعنی یک دفعه نوشته نمیکنین. این هم کارخانگی امروز سوارا på frågorna. جواب بدین به سوالا. QR کد داره، QR کدش میزنین در موبایلتان. شاید کدام تکست یا قصه باشه در این باره. خب سوالش اینطور است که Vad heter Ali och Fatimas mamma? میگه چی نام داره از علی را و فاطمه را مادرش؟ مادر فاطمه و علی چی نام داره؟ Hur många barn har Amina? چقدر اولادا داره آمینه؟ Vad heter barnen? چی نام داره اطفال؟ Vilka kläder behöver Ali? کدام کالا را ضرورت داره علی؟ Vilka kläder behöver Fatima? کدام کالا را ضرورت داره فاطمه؟ کارخانگیتان هم قدر بود. خدا کنه فهمیده باشین. بازم اگه برتان کدام سوال پیش شد میتونین که از لیسا یا هم از ما در واتساپ بپرسین. روز خوب داشته باشین، وقت خوب. خدا حافظتان.